ندارم که راه برم فقط با دو تا چوب زوری دو تا چوب میگیرم دیگه زحمت بکشید خدا نگهدار. آش درست کردی؟ بله آش کدو هسته کدو و توکی آش کدو کدو و توکی خب اینو بهش میگم از گندم شادونه بله باید یا آب از کوزه بهت بدم. به در کنار آقا همت عزیز آب از کوزه. سفر با آقا همت. آره والا خداییش کارش درسته. اسکندای روستای زارکویه آره زارکویه سلام، بازم بهاباد، قلعه زیبای جنت آباد در 15 کیلومتری بهاباد، یه قلعه کاملا مربع، آکس تا آکسای برج 80 متره، اطرافش هم مزارع پسته است. یه روستایی که برمیگرده به قلعه، برمیگرده به زندیه. آقای هاشمی میکنن اینا درختای پسته‌اند دیگه درسته؟ بله، این منطقه بهاباد به خاطر جغرافی خاصی که داره به میوه پست توش خوب رشد میکنه و هر سال هم باردهی مناسبی داره، به خاطر همین ازش استفاده میکنیم تو بهاباد. خب این برج مرمت شده. بله و خود مجموعه برنامه‌ای دارید برای بله در صدد مرمتش هستیم، ولی تو چند فاز باید انجام شه، به خاطر گستردگیش باید توی چند تا فاز انجام بشه. خب از اینجا میریم داخل. بله این در واقع خودش برای خودش یه روستایی، شهری، شهرکی بوده برای خودش. دقیقا تمام مردم احمدآباد یه روزی داخل این قلعه زندگی میکردن. حالا احتمالاً به خاطر ناامنی که وجود داشته اومدن دور تا دورونه حصار کردن و برجایی که برای حفاظت درست کردن. معمولا روزا توی دشت کشاورزی می‌پرداختن و بله دقیقا بله. البته اینجا کارهای سنتی انجام میشده، مثلا کار بافی. بله. بعد گیوه میدوختن، چون که اون موقع کفش که نبوده، واسه از گیوه استفاده کنن. تخکشی گیوه، آهنگری، چلنگری، همه اینا با پارچه اتفاق میفته. بله. مساحت اینجا دقیقاً 6400 متره. 6400. بله، یعنی 80 در 80 و هر قسمتی را یه خانواده زندگی میکرده. کاملا هم مشهوده، اختلاف طبقاتی توش مشهوده، محسوس مشخص میشه که حالا اونی که بیشتر داشته کجا زندگی میکرده، اونی که کت خدا بوده کجا زندگی میکرده و اونی که رعیت و کارکن بوده کجا زندگی میکرده. معمولا اینا طبقات زیری میشونن، برای نگهداری دام هم استفاده میکردن. ببینین داما که موقعی که به حمله میشد به روستا در واقع این کارو. آره داما که همینجا، ولی اگه این نما رو بگیرین ببینین اینجا یه صفحه بوده، توی هره جلوش از آجر استفاده شده. این هم حیات اینجا بوده. بله این احتمالا یه خونه عیونیشون بوده اینجا. بله این هم تاقچه ها شده. از اون این بر بریم. بله
ببین قشنگ آدم میتونه تو این کوچه پس کوچه ها گم بشه. آها تاریخشو اگه گفتید من متوجه نبودم. بله زندیه است. زندیه. بله. آها گفتید. برمیگرده به زندیه. اگه از بالا بگیریم تمام کاربری‌ها رو ما میتونیم مجزا توضیح بدیم براتون. یعنی هر چیزی در سر جای خودش بوده. خونه‌های امروزی فضای پرت زیاد داره. مخصوصا در جایی که حالا یکم خونه‌ها بزرگتره. ولی اینجا از کوچکترین آیتم‌ها استفاده می‌کردن. یعنی هیچ تاقچه یا دیوار یا فضایی نیست که ازش استفاده نشه. همه کاربری داشته. این قلعه 4 تا برج داشته. یکی هم برج و سردر داشته. یعنی اینطوری بوده کسی می‌خواسته وارد قلعه بشه باز حتما از زیر دروازه رد بشه. دروازه اصلی. بله. خب این سردر اصلی باید این باشه درسته؟ بله این سردر اصلی بوده. من یه چیزی براتون بگم. توی این قلعه هر مردی یا 2 تا مرد یا از هر خانواده مسئول بودن که برن تو این و قراولچی بودن. ما به زبان محلی بهش میگیم قلوری. مثلا میگیم یا آقایی مثلا به اسم محمد میرفته شب قلوری میداده. یعنی نگهبان بوده. بله بله. جالب بود. بعد خود سردر اصلی فکر کنم یه جایی هم برای این سه اتاق انتظار چیزی ببینیم. بله بله ببینی این طرفه یه جایی بوده. هر کس که میخواسته وارد چه اتاق انتظارش این طرف بوده و استبل اسب این ور بوده. این ورم استبل اسب. بله ببینید هنوز اون اگه داخل برین هنوز اون آخرا مشخصه. آره مشخصه که استبل این طرف بوده. خروج از قلعه. اینم سردر اصلی. بله اینم سردر اصلیه. ببینیم اون سوراخ‌های آتش ریزه کاملا مشهوده. بله. زحمت کشیده. الان چیکار میکنی؟ الان تولم میزنیم. آره بهش میگن تولم. بله اینجا دیما میگن تولم. یعنی کره میگیرین ازش؟ بله. الان شیر رو ریختین داخل. نه شیر ماست کدیم. شیر ماست کدیم. بعد شیر میدیم دو ماش. ما میزنیم بعدش هم کرش میاد. بعد دور کرش که گرفتیم دو فاشا میذاریم میچوشه کشک میشه. کشک میشه. بعدش دور کشکش هم آبش یاد صاف میکنیم اسبار باش بگیر. آب زیرش هم که میاد آب تر. اصطلاح جدیدی ها میگه قرق قرود ما بگیر تر. بسیار عالی بسیار عالی. آفرین آفرین. خدا قوه. ممنون لطف کردید دستی گل دادن که شما زحمت کشیدید. آره دیگه باید عوض کنی. خسته نباشین. سلامت باشید. شما خسته نباشید. شما چی درست میکنید؟ خیلی خوش آمدید. به به. اشکن محلی. خب این که سیب زمینی تو آتیشه. بله. خیلی خوب خوشمزه. این گفتی اشکنه؟ بله اشکن محلی. اون چیه؟ قشنگ بادمجونه؟ کله جوشه. کله جوش داری؟ خسته نباشین. سلامت یه الان دنبه ریختی؟ روغن حیوانیه. روغن بسمندیه دیگه.
بله گوسفندیه. چی میسازی خواهم؟ ما اومدیم خمیر درست کردیم الان داریم به اصطلاح به زمان خودمون سیروه. سیرو؟ بله. یعنی این رو شیرینی محلی آره؟ نونه محلی. نونه محلی. اون با روغنه. با روغن گوسفندی. با روغن گوسفندی. چی شود؟ اون روغنی. آش درست کردی؟ بله آش کدو هست. کدو و توکی. آش کدو. کدو و توکی. اینم قلیه. قلیه کدو چیه؟ قلیه کدو. آها. با عدسه سیاه. و پیاز داغ و چیز هست. نه دست نیست. خب با اون قاطی میکنن؟ نه این جدا این یه غذای جداگونه هست. آها. این غذا آش اون جدا هست اون دسره این هم غذای جداگونه هست. بیشتر برای شام و این چیزا هست. خسته نباشی. اسمم سلام. آها این نونات اینطوری شد. این نون روغنیه ها؟ این نونشه آقا بفرمایید. اسکندای روستای زارکویه آره زارکویه این چقدر الان عمق داره؟ این میکنند و قدیم کنده میشده حتی اینجا زندگی میکردم. بله زندگی میکردم. بعدن که اومدن تو این خونه‌های جدید قسمت سمت بله اینجا رو به عنوان محل انبار و دام و اینا استفاده انبار خزونه میگن. ما میگیم خزونی برگای زردی که پاییز میریزه پایین جمع میکردم میوردم ریختم تو اینا. و قبل‌تر از این گوسفند و ایناشونا اینجا نگه می‌داشتن. این کوه اسمش چیه؟ کوه زارکویه بودن. اسمش کوه زارکویه است. کوه زارکویه بزرگترین کوه منطقه است. تو شهرستان بهاباد بزرگترین کوه. خب میبینم گندم داغ میکنی و بله به ما نگاه نمیکنی و سلام خوبی؟ حالت خوبه؟ الحمدلله. گندم برشته گندم شادونه درست میکنی؟ بله شادونت کجاست؟ شادونه این هنوز میخوام بودم. اون شادونت هم بخوای الان بو بدی با این گندم هم بو میدی قاطی میکنی؟ اول گندمشو بو میدم بعد شادونه تو جیب و اول صبح میخوری همچین فرز میشی که میری. بله اینا آجیله ایده این بودادش. بله این بودادشه. زعفرون خوش رنگی. بله گندم میکاشتن جو میکاشتن حالا قرار آسون کردن طلای قرمز. طلای قرمز. بله. سودش هم خوبه دیگه. انشالله که برکت باشه. انشالله که برکت باشه. انشالله که برکت باشه. بله این آسیابه دستی ما بهش میگیم آشوب. آشوب؟ بله آشوب اسم محلیش آشوبه. یعنی آشوب به پا میکنه. بله قوقا میکنه گندم خرد میکنه. قوقا میکنه. بله آشوب گندم میریزیم توی این سوراخ وسطش وقتی میچرخونیم سر میخوره میره پایین و از اون طرف آرد میره. آشنا نگاه این سنگ بنده بین بدیم سلام عرض ادب خدمت شما و همه بینندگان عزیز. اینجا روستای زارکوییه شهرستان بهاباد. اومدیم برج سنگیه زارکوییه رو مرمت کنیم. یه سری بچه‌های ما استادکارا و اهالی محل اومدیم بریم مرمت
و از خود دهیاری و شورا هم درخواست داشتیم که خود اهالی محل بیا اینجا غذای محلیشون رو بره مردم نمایش بزنن. چیزای سنتی و محلی رو در واقع اینا هم یه بازسازی کردید که چون امروز هم واقعا کم شده اینا. نه اینجا چون ما 2 روزه اینجا هستیم بهشون گفتیم ما خداشون دیگه دست به دست هم گذاشتن. حتی ما اونور تنور گذاشتیم، تنورش شاید 20 ساله اصلا نرفتن نومی بزن، امروز تمیز کردن بدن نومی بزن و باقی ما دیگه کارای خود محلی را اومدن اینجا نمایش میدن. برج در حال مرمتی. بله در حال مرمتی. با مشارکت اهالی محل، شورا و دیاری و بخشداری مرکزی. همینی موقع همون آتیشی بیاد بگیره. یالا بابا فقط باز دوباره دیگه در بیاد تو دوده. سلام. خسته نباشی. گرمتون نیست؟ میخوای نون بپزنی ها؟ بله. این درخت بنه است و خدمت حدوداً 580-70 سال سنشه. یعنی 600 سال. حدوداً 600 سال بله. و بنه در واقع همون پسته وحشی میشه. پسته وحشی بله. دقیقاً پسته بنه وحشی به زبان آمیانه میگن بنه. و به خاطر اینکه داشت میشکست دیگه مردم همت کردن و سیمار گذاشتن که دیگه نشکنه از بین بره. با سیم بستنش. با سیم بستنش بله. این جالبه یاد اینجاست. یعنی اینا الان خوش شده آره؟ نه سرسبزه. نه این قسمتاش خوش شده. هیچ جاش خوش نشده. اینا قسمت بیرونیشه. هیچ جا نه درخت سرسبز سر حال. این لپو این شلقه ما برای کجا؟ همینجا کش بکنه شیرینه تلخه دیدی؟ یک شیم تو هم بکنیم شاش بفهمه آبیش همش بزنه؟ بله نه شیرینه درسته؟ دست میزه سلام خانم چطوره؟ خوبه؟ حاجت بده؟ تو چی علایی؟ شولیه؟ شولیه چیه؟ به آقا همین پرسیدم اول بله تر نگرفته که از کی بارش رید؟ چی آدوش کرده؟ چی آقای محمد محتویاتش؟ کشک کنی نام توشه؟ کشک هم داره نه؟ ولی خبره خونجا خمیر درست کردین اول بعد اومدی الان داریم سیرو درست میکنیم. چی اسمش؟ سیرو به زبان محلی میگن سرکو. خب ها اینجا میگن سیرو. باریکالله. توکیو، عدسو، به ماشو، پیاز مرغ از این چیزا. من مخابره چیزی نشینش بده. آره ما استان جعفری هم بچه یزد محلی؟ نعیم آباد آبشایی زنده باد. آبشایی یزد بسیار عالی. خدا قوت. خب آقا گفتی اینجا انبار گندم بوده؟ از این ور که ما جایی بوده که هر بابا قدیم این آخوره بوده مثلا مال گندم بوده اون مال جو بوده مال ذرت بوده مال ارزان بوده یعنی جنسی که میگرفتن اینجا انبار بوده انبارشون بوده ذخیره میکردن میوردن اینجا جمع میکردن تو
آخر سال مثلا به اون کارمند و رعیتی که مثلا آخر سال یه چیزی میخواستن یه چیزی بده اون وقتا چیز گندم بوده کیلویی بدن اینجا فقط هفتدم و 30 سنگ و اینا بوده سنگشون سنگشون اینجا و انبار آذوقه بوده. انبار آذوقه. چند سال پیش شما چند سال پیش یادتون میاد اینجا؟ من اون وقتی که بچه بودم این همین ساخته بودم این حال بوده. یعنی 100 سال میشه؟ بیش از 100 سال؟ بیشتره. ایشون بیشتر یاد نمیدن. بیشتر من یاد نمیدم. یعنی بسیار عالی. من چیز میدم این وضع شده. علی کوچولو، حسین آقا، علی آقا، مامانم جای همشون خالی. آره. اگه بودن الان اینجا خیلی باحال‌تر بود. جای خوبی هم پیدا کردیم. آره زارکوه محل مرمت برج زارکوییه. من یه آهنگ بخونم که چیز کنم. آقا داشت آبی بگو ها. اینجا در واقع در قدیم روستایی بوده برای خودش. حالا این دیوارهای سنگچین کوچه ها، حالا اون برجی هم که داشته دوستان مرمت میکردن، این هم خونه ها که البته فرو ریخته ولی این برج داره مرمت میشه. اینجا آذوقه بوده. آها. اینم برج دیزبانی بوده. بله حالا مثلا اینجا سرش تو پول از اینجا بوده. بله دیگه. برای خود صابون بوده. چه خاطراتی بوده برای روستا استاد درسته؟ یعنی فقط سنگچین معمولی که شما نیستن. دیواره بالاتر بوده. بالاتر بوده که دیدی با اون خیلی میرفتی تو فقط تو اینجاش پیدا بیشتر پیدا نبوده. یه چند تا سولاق داشتن اطلاق اینجا تیره بره جای تیره نزدیک اینا. یواش یواش به موجود زمان یا کلمه اومده با اینا گم شده کوتاه شد. اگر بلندیش خیلی آجا فکر بکنید اینو درستش کنم؟ نه اصلا فکر نمیکنم که درست بشه ها. الحمدلله که همت کردن و اهالی و آقای بخش رو به چا میرسه همه این برجه باساز بشه. جا توصیه کنید بقیه روستا بقیه ابنیه قدر ابنیه چو بیدن و بیون مثل شما دست به دست هم بدن و این ابنیه رو باسازی کنید. باسازی کنن نگهداری. انشالله بقیه روستا همینطور بیان جلو. یه بحثی هست که اگه بشه تکمیلش کنم اون سر برجی هم که بوده حالا کم اعتبار باشه میشه کمک کنن تکمیل بشه آیه بخش رو هیچ کاری نشد نداره. خدا متعال اینا بانکش که اینا یا بوده بانکش تمام توش خالی بوده. طبق بالا سوق چیزی که رو دل میره بره کار آقای موسوی خوش آمدید. سلامت باشین انشالله. روستای زیبای زارکویه هستیم در کنار اهالی محترم روستا. پیشکسوتان آقای بخشدار رئیس محترم میراث شهرستان بهاباد و استاد بنای میراث و خلاصه یک جمع بسیار خوب و عالی با همت و پشتکار بلند و همونطور که مشاهده بفرمایید یک برج سنگی ارزشمندی که در روستا رها شده بوده و تقریبا اهالی و حتی پیشکسوت های روستا ناامید از بازسازی این برج بودند
با این همت همه دست به دست هم دادن، با یک کار داوطلبانه مشارکتی اومدن به کمکم و الحمدلله شاهد بازسازی این برج هست. و این نکته را عرض کنم، ما در استان یزد نزدیک به 6000 ابنیه تاریخی داریم. بله. در جای استان، در روستا و شهرها ابنیه ارزشمندی مثل قلعه ها، کاروانسرا، حمام‌های قدیمی، برج ها و غیره و ذالک وجود داره و ممکنه همینطور متروکه و رها شده باشند. به الحمدلله یک حرکت دست جمعی راه افتاده با همت دانشگاهیان، میراث دوستان، اهالی، همه مسئولین محلی و با کارهای داوطلبانه و مشارکتی شاهد بازسازی ابنیه تاریخی هستیم که شروع شده و حتما این رویه در سایر نقاط استان هم ادامه خواهد یافت. بسیار عالی، خدا قوت میدم، خسته نباشید. دوازه از تو یک اومده لخ میکنه. این اصلا بوم به انرژی است. امروز اسم زارکویه از همین تاریخ مطرح میشه و اهالی گردشگری دارن بهش میپردازن تا سطح وزارتخانه همتی که در روستای سرکازه شده بود. من هفته پیش وزارتخانه بودم، یکی از مسئولین وزارتخانه مثال زدن که این باید برای کشور ما الگو کنه. لذا جدا از حفظ و مرمت ابنیه تاریخی، یک ظرفیت گردشگری، معرفی روستا، قابلیت های روستا، محصولات روستا چقدر عالی معرفی میشه و قطعا میتونه رونق بیشتر روستا و توسعه پایدار اقتصادی روستا را رقم بزنه. به واسطه همین ابنیه تاریخیه، یعنی اومدن صرفا یه عکس گرفتن، یه دیدن خودش باعث میشه بهانه یه برای معرفی بیشتر روستا و این خیلی ارزشمنده. یعنی میخوام بگم که یک همت برای بازسازی ابنیه تاریخی یعنی معرفی بیشتر روستا، مخصوصا ظرفیت گردشگری. درود بر شما. زنده باشید. از شما ممنون هستم. باید یا آب از کوزه بهت بدم. در کنار آقا همت عزیز. آب از کوزه. سفر با آقا همت. آره والا خداییش کارش درسته. ببین چه طعم خاصی داره. بازم بدم. خوبو؟ حتما باید یک کوزه میگون بخریم. دست در نکن. بسه؟ آب چشمه هست آقای. آب چشمه تو کوزه تو سبوه. اینایی که استاد اینایی که دسته داره، اینایی که دسته داره بهش میگن سبو. به دست شما در نکن. این چیه؟ قرقروته؟ بله. قرقروته؟ کشک و بادمجونه. تو گویش یزدی به میگن کله جوش. این کله جوشه. آره. همه جا میگن. اینم نه حالا بعضیا میگن کال جوش غیر و فرش میگن. اینم اشکنه یزدیه. اشکنه یزدی. آره. اشکنه یزدی چیه داخلش؟ تخم مرغ؟ تخم مرغ، گوجه، سیب زمینیه و مرزنگوش و روغن گوسفند. نون خشک یزدی. اینم نون تنوری یزدی. البته اینجا بهاباده ولی ما میگیم یزدی استان یزد. اینم که اصلا امضای بهاباد، زعفرون بهاباد و بهش. کجا هستیم ما الان خانم؟ اینجا الان روستای زارکوییه از توابع بهاباد استان یزد. استان یزد. بسیار عالی. آشی چی میخورن؟ آفاد این شولی یزدیه خب. شولی. ولی اینجا بهاباد روستای زارکوییه. فرج هم خوردیم شولی. حالا من یزدی میگم روستای زارکوییه. ولی یکی از بهترین جشنواره‌های روستایی که توی استان یزد برگزار شد توی روستای زارکوییه. جشنواره روستایی یعنی این. بله. کل محصولات روستا خودشونه. بله. امروز یه افتخاری نصیب من شد که در خدمت جناب مهندس باشیم و امیدواریم که لحظات و دقایقی که در خدمتتون هستیم به همه شما خوش بگذره و همه با شادی و پسناپذیری. آره. آهنگ ایرج بسطامی هست به نام دل، خیلی خیلی واقعا با آره با غذا و شان. دل در آتشه
غم رخت تا که خانه کرد دید سیل خود به دامنم بس روانه کرد آفتاب عمر من فرو رفت و ماهم از افق چهل و سر برون نکرد هیچ صبح دم نشد فلک چون شفق ز خون دل من را لاله گون نکرد خونه آج خانم اومدیم ببینیم. به به یالا سلام علیکم. احوال شما خوبی آج خانم؟ سلامتی انشالله. سلام سلام خوبی خانم رضایی؟ حال شما خوبه؟ سلامتی. بشین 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 نمیخواد باشی. سلامت باشی. خونه ها رو اینطوری قوس میدادن با گل درست میکردن؟ بله با خشت. خشت با خشت با همش با خیلیشون به خشتی ازشون با آجر. آها آفرین. سقف معمولا آجر میزنن بعد دیوار خشت میزنن؟ بله بعد نه سقفش آجر میزدن دیوارش با سنگ. بعد یه تاقچه هم اینطوری در می آوردین؟ بله اینا تاقچه ها در آوردن توش. خیلی هم بوده چند تا تاقچه بوده درش چوب کردیم. ولی اینا درش چوب کردیم که دری نداد. حالا اینا تاقچه داشته بیشتر داشته. خدا عمر سلامتی بده به شما. شما چند سالتونه؟ من 83 سالمه. 83 سال ماشاءالله ماشاءالله. ان شاءالله که خدا عمر با عزت بده به شما. سلامت باشین. که 83 سال هست. و همیشه تو همین روستا بودین؟ من همیشه همین تو روستا بودیم. بله. یه خود از قدیما برای ما صحبت چیکار می‌کردین چیکار نمی‌کردین؟ همش گوسفند و کشاورزی و این کارا. همین خونه رو درست می‌کنیم بنده و سهم بیاریم. خاک شغلاشو در بریم. زحمت کشیدیم. خیلی زحمت کشیدیم. چند تا بچه دارین؟ بچه 8 تا. 8 تا ماشاءالله. بله ماشاءالله زبونتون 4 تا پسر و 4 دختر. 4 تا دختر زده. بله. خدا حفظشون کنه ان شاء الله. سلامت باشه. و بچه‌ها هم بیرونن دیگه ها؟ بله همه بیرونن. 2 تاشون اینجا 6 تاشون با آب. خودتون تنهایی چیکار میکنید تو خونه؟ تو خونه همینجا سردور اینجا باغچه هم دارید ها؟ بله باغچه هم دارم. یه چیزی بتونستم میدم دو تکر رو هستم بوز هستم میدمشون. نتونستم بچه‌ها میام میدن کمک. به این دو تا گوسفند میگن برای باب میگم من باب نمیرم. ای باب برم 2 روز رفتم باب میمیرم. اینجا میتونم تو این در بیام اونجا سر جو این در بنشینم. اونجا باب بعد برم تو اون خونه بنشینی زود تو شوشه. ما دیروز یه تنوری دیدیم توی اون محله قدیمی روستا پایین بود دیگه درسته؟ 2 تا 3 تنور پختن. بله. اونجا چند سال پیش اونجا زندگی میکردین؟ اونجا 60 سال پیشتر زندگی میکردیم. چقدر؟ 60 سال پیشتر. 60 سال به بالا. 60 سال به بالا. اونجا زندگی میکردیم. الان چند سال اومدین روستا بالاتر؟ اینجا دیگه 50 سال به بالا. 50 سال. اینجا. آره اون تنور نونه رو گفتن شما درست کردید اونجا؟ بله ما درست کردیم. بله تنور مایه. بعد تنور برای همه روستا بود یعنی برای همه نون میپختن یا نه؟ یه تنور دیگه اون دستی بود همه میرفتن اونجا نون میپختن. همه اهالی میرفتن اونجا. دیگه اون تنور خرا خروش شده بود. ما اینجا جایی نداشتیم ولی تو کرد. اون زندگی ها بهتر نبود مادر من یا نه؟ چرا اون زندگی اون وقت بهتر بود. من مشکل زیاد بود. اگر نون او کشکم میخوردیم حال بهتر بود. حال غصه و ناراحتی و این مریضی ها نبود. آره والا. برگار خشک می عنوان کود استفاده میکنین درسته؟ برگار خشک. برای اینا. برای این شیطونا. سلام خوبی خانم؟ حال شما خوبه؟ ها برای این بزغالا میخوان. الان اینا رو ول کنیم میان اینجا کل این برگار رو میخورن. کل این برگار میخورن. بله. این برگار مال برای اینا این زردار نمیخورم ندید چون آش بارت من. نه برگار نمیشه نه. برگار ندید چون. برگار زردار بزرگ. بله. اینجا میخوای آفتاب بگیری.
نزدیک 50 سال پیش همسرتون فوت کرد. بله. بعد با اون اتفاقی که پیش اومده بود من میخوام ببینم خب به هر حال جوان‌تر بودین طبیعتاً شما میگین گپ زدن خواستگارم حتما داشتی بله. اومدن گپ بزنن فلان ولی خودتون دوست نداشتین دیگه ازدواج کنید. نه من دوست نداشتم ما اهل این کار نبودیم ما 8 تایی به اون 8 تاشون پا خواهر آقا 8 تا بچه هم داشتین 8 تا بچه اهل این کار نبودیم خیلی سخت بود. هر کسی اینی داره. بعد مادر چجوری بچه ها رو بزرگ کردی؟ یعنی چه کاری میکردی؟ درآمد چی بود؟ درآمدی برای این دوتاشو قالی میوافتن من کشاورزی رو بری میکردم کار میکردم نون سال رو در میوردیم. تو این دورهایی که مثلا همسرتون بود و فوت کرد بچه ها رو بزرگ که تا همین الان چه دوره سخت‌تر بود چه دوره راحت‌تر بود؟ سخت‌تر اون وقت سخت بود حالشان سخت. حالا این دیگه نمیتونم کاری بکنم. کلا بچه بزرگ کردن سخته. وقتی یک کسی بزرگتری بالا سرش نیستم سخت. سخت است. الان دوست داری چه آرزویی داری که برآورده نشده؟ دوست داری مثلا چه اتفاقی بیفته برای شما؟ دوست دارم که همه بچه‌ها سلامت باشن. هیچ تو نباشن. الهی هر چی دارم که بره و بچه‌ها باشن. خدا قصد دیگه برام در نیاره. قصد خودم که دیگه خدا قصد برام در نیاره. بچه‌ها سعی سالم باشن. برم بیام تو خونم ببینمشون. میان میرن خوب هستن. انشالله که بچه‌ها میان میرن سر میزنن به شما. بله انشالله که سلامت باشی. نه همین میکنن خوب هستن همشون خوبه. خداحافظ.